شاید شما هم مثل خیلی از تریدرهای بازارهای مالی مدت هاست که استراتژی خوبی برای خودتون دست و پا کردید و یه جورایی هم بک‌تست خوبی دارید. حتی تو دمو هم موفق عمل کردید، ولی خب تو حساب ریل یا حساب واقعیتون برنده خوبی ندارید و ضررده هستید. تا حالا فکر کردید که مشکل کجاست؟ مشکل تو 3 کلمه ساده خلاصه شده و شما به راحتی از این 3 کلمه غافل بودید. دوست دارید بدونید این 3 کلمه چیه؟ تا آخر این ویدیو همراه من باشید. من آریا هستم و اینجا کانال آیا رفیس پلاسه. مدیریت سرمایه و ریسک، 3 کلمه اساسی و مهم، یا بهتر بگم مهمترین کاری که یک تریدر باید انجام بده. مدیریت سرمایه به مجموعه تصمیماتی میگن که یک تریدر برای کم کردن ریسک و به حد اکثر رسوندن ریوارد یا سودش باید انجام بده. این موضوع رو من میخوام براتون تو 3 پارت توضیح بدم، پس با من همراه باشید. پارت اول، تا حالا به این فکر کردید که چرا تو حساب دمو سود میکنید ولی تا به حساب ریل میرید نمیتونید سود کنید و برنده خوبی ندارید؟ جواب ساده است. انقدر ساده است که اصلا بهش توجه نکردید تا اینجا. کمترین سرمایه که حساب دمو در اختیارتون میذاره $10,000 و شما این پول رو تو حساب واقعیتون ندارید. پس یکی از ارکان مهم مدیریت سرمایه خود سرمایه است. دوستان، با سرمایه کوچیک شما مجبورید میزان درصد ریسک معاملاتتون رو بالا ببرید. با یه حساب مثلا $500 شما مجبورید یک پوزیشن ساده با استاپ $50 رو 10% ریسک کنید روی حسابتون. ریسکی که خیلی خیلی زیاده برای یک ترید. بچه از این لحظه بدونید که بالاترین ریسکی که میتونید تو هر معامله داشته باشید 1%، فقط 1%. نتیجه میگیریم که برای مدیریت سرمایه رکن اول خود سرمایه است. سرمایه کم خودش ریسک زیادی داره و شما خودتون برای خودتون این مشکل رو درست میکنید. وقتی برای شروع به خودتون میگید که من با سرمایه کم شروع میکنم، یعنی علنا روز اول خودتون به خودتون یه گل زدید. پس حداقل سرمایه مورد نیاز برای ترید دوستان $5,000. اگر این سرمایه رو ندارید از پراپ ها استفاده بکنید، چون کار شما زیر این مبلغ واقعا ریسک شما رو بالا میبره. پارت دوم، ریسک ریوارد و ضریب این دوتا به هم، یا همون ریسک به ریوارد یا آر به آر. ریسک به میزان پولی میگیم که شما تو هر معامله وارد میکنید و فرض رو بر این میگیریم که این میزان رو قرار از دست بدید و ضرر بکنید. به همین خاطره که اصلا اسمشو میذاریم ریسک. صرف نظر از سیستم معاملاتیتون که چقدر جواب میده، فرض کنید که قرار شما تو هر معامله 10% از سرمایه‌تون رو ریسک کنید. اینطوری شما کلا میتونید 10 تا پوزیشن بگیرید و 10 بار شانستون رو برای معاملات امتحان کنید. یعنی اگر 10 بار ضرر کنید همه سرمایه‌تون از دست میدید. حالا بیاید این ریسک رو نصف بکنیم. با 5% ریسک شما 2 برابر درصد از دست دادن سرمایه‌تون کم میشه و در نهایت حالا راحت‌تر شما میتونید بفهمید که چرا میگم بیشترین ریسکی که میتونید انجام بدید 1%. اینجوری احتمال از دست دادن کل سرمایه‌تون خیلی خیلی پایینه. و اما نقطه مقابل ریسک ریوارد. ریوارد در ظاهر به معنی پاداشه. پس یعنی سودی که شما قراره تو یک معامله بهش دست پیدا بکنید. شما قطعا برای ورود به هر یک از معاملاتتون یک هدفی برای سود خودتون مشخص میکنید. این میزان سود رو ریوارد میگیم. ما در مقابل هر ریسکی که میکنیم این ریوارد رو داریم و این ریوارد هر چقدر بزرگتر از ریسک باشه جذابتر و مطمئن‌تر میشه سیستم معاملاتمون. مثلا اگه شما قراره که توی یک معامله 1% ریسک بکنید و انتظار سود 2 برابری دارید، یعنی قرار 2% سود کنید. حالا اگه قرار باشه 10 پوزیشن رو وارد بشیم، با این محاسبه که 5 پوزیشن رو درست تحلیل کنید، با اون 5 ترید موفق شما با اون 2% سودی که میکنید 10% ریسک کردید و با اون 5 معامله‌ای که قراره که ضرر بکنید 1% ضرر که تو هر معامله مجموعاً 5% ضرر، در مقابل اون 10% سود برآیند 5% مثبت رو به شما میده. خب خیلی از شما عزیزان الان میگید که ریسک به ریوارد ما مشخص نیست. مثلا توی معامله 1 به 1، توی معامله 1 به 10 سود میکنید. مثلا دوستانی که اسمارت مانی کار میکنن این موضوع رو دارن. خب ببینید دوستان،
برای شما مهمترین کار اینه که حداقل ریسک به ریوارد رو قبل از ورود به معامله مشخص بکنید و اگه به من باشه میگم حداقل این ریسک به ریوارد 1:1.5 هست که کمترین چیزی هستش که شما باید در نظر بگیرید. البته استثناهایی هم داره، مثلا زمانهایی که شما بازار پر ریسکی میبینید یا نوساناتش محدود هستش. خب تا اینجا متوجه شدید که شما اگر سیستم معاملاتیتون ریسک به ریوارد مناسب، ریسک درست تو هر معامله و استراتژی قوی و خوب داشته باشید، خیلی از راه رو رفتید. پارت سوم، آخرین تیکه از پازل مدیریت سرمایه و ریسک، شناخت دارایی هاست. ما قراره تو هر معامله 1% ریسک کنیم. ریسک به ریوارد و وین ریتمون هم مشخصه و ما قراره تو هر دارایی ریسک مشخصی داشته باشیم. حالا فرض کنید این دارایی دلار آمریکاست. با سیستم تریدتون یک پوزیشن روی یورو به دلار باز میکنید و 1% ریسک میکنید. قبل از مشخص شدن نتیجه معامله اول، سیستمتون به شما یک تریگر دیگه روی اونس پیشنهاد میکنه و 1% شما رو اونس ریسک میکنید و مجدد سیستم شما سیگنال پوند به دلار رو پیشنهاد میده و شما 1% هم روی این پوزیشن ریسک میکنید. در واقع شما تا اینجا 3% رو ضعف یا قدرت دلار ریسک کردید. حالا فرض کنید یه داده اقتصادی یا یه خبر تحلیل شما رو عوض میکنه و 3 معامله‌ای که انجام دادید همه با هم استاپ میخوره و ضرر میشه. یعنی یه جورایی شما روی یک دارایی که دلار آمریکا باشه 3% ریسک کردید به جای 1%. پس این خیلی مهمه که دارایی ها، همبستگی ها یا کورلیشن و سنتیمنت رو بشناسید. مثلا اگه قرار دارایی ریسکی رو ترید کنید مثل شاخص ها، باید حواستون به دارایی های ریسکی دیگه هم باشه مثل ارزهای کالایی مثلا، و باید حواستون بهش جمع باشه چون امکان داره سنتیمنت تغییر بکنه و شما با این تغییر بیش از حد ریسک کردید و ضرر کنید. دوستان این ویدیو ساده و چند دقیقه‌ای میتونه دنیای ترید شما رو تغییر بده و نقطه عطفی بشه برای رشد حسابتون. اگه سوالی راجع به هر پارت از این ویدیو داشتید میتونید تو کامنت ها بپرسید، یا اینکه اگر سرعت بالاتری میخواید برای جوابتون، توی دیسکریپشن براتون لینک گروه پشتیبانی RFX توی تلگرام رو گذاشتم، اونجا هم میتونید مطرح کنید، خیلی سریع جوابتون رو بگیرید. ویدیو بعدی که بهتون معرفی کردم مدیریت سرمایه به وسیله اکسپرت های مدیریت سرمایه است. 2 تا اکسپرت بهتون معرفی کردم که حتما تقاضا میکنم که اون رو هم ببینید که این موضوع براتون کامل بشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدارتون باشه.